سکوت همیشه نشانه نبودن نیست. گاهی دقیقاً برعکس است. سکوت نشانه آماده شدن چیزی است که هنوز زمان دیده شدنش نرسیده. داستان پروژه جنگنده پنهانکار ایرانی از همینجا شروع می شود. از فاصله میان آنچه گفته می شود و آنچه عمدن گفته نمی شود. در جهانی که کوچکترین پرواز آزمایشی با ده‌ها تصویر ماهواره‌ای و تحلیل فوری رسانه‌ای همراه است، نبود خبر خود به خبر تبدیل می شود. سناریو را از یک پرسش ساده آغاز کنیم. اگر پروژه‌ای وجود نداشته باشد، چرا این همه نشانه غیر مستقیم، این همه تغییر در زیرساخت‌ها و این همه بازآرایی مفهومی در دکترین هوایی دیده می شود؟ در سالهای اخیر الگوی آموزش خلبانان تمرکز بر مأموریت‌های نفوذ عمیق و سرمایه‌گذاری بر شبکه محوری و هم‌افزایی با پهپادها تغییر کرده است. صنایع هوایی وزارت دفاع بود. ساخت یک جنگنده. این تغییرات بدون یک پلتفرم آینده محور معنا ندارد. پنهانکاری قلب فلسفه نسل پنجم و فراتر از آن است. جنگنده‌ای که قرار است دیده نشود، طبیعتاً نباید در مرحله تولد هم دیده شود. سکوت خبری در چنین پروژه‌ای نه تنها طبیعی بلکه ضروری است. هر تصویر زود هنگام، هر نشر اطلاعاتی میتواند سالها زحمت مهندسی را خنثی کند. از همین رو آنچه دیده می شود اغلب تکه های پراکنده است. یک ماکت در گوشه نمایشگاه، یک تصویر محو از آشیانه غیر معمول یا حتی تغییر در معماری پایگاه‌های خاص. در این سناریو پروژه جنگنده پنهانکار ایرانی نه به عنوان یک کپی سریع بلکه به عنوان مسیری بومی و تدریجی تعریف می شود. مهندسان می دانند که رسیدن به پنهانکاری واقعی فقط به شکل بدن خلاصه نمی شود. مواد جاذب امواج، مدیریت حرارتی، کاهش امضای فروسرخ و یک پارچگی کامل تسلیحات داخلی هر کدام پروژه‌ای مستقلند. سکوت خبری فرصتی برای آزمون و خطا بدون فشار رسانه‌ای است. اما بخش مشکوک ماجرا کجاست؟ درست همان جایی که دشمنان بالقوه بیش از حد آرامند. در بسیاری از پروژه‌های اعلام شده حتی پیش از رسیدن به نمونه پروازی موجی از تحلیل‌ها، تمسخرها و تخریب رسانه‌ای آغاز می شود. اینجا واکنش‌ها محدود، محتاط و گاهی حتی متناقضند. گویی طرف مقابل چیزی را می‌داند که ترجیح می‌دهد درباره‌اش بلند صحبت نکند. در ادامه سناریو تصور کنید یک جنگنده پنهانکار ایرانی نه لزوماً برای نبرد هوایی کلاسیک بلکه برای مأموریت‌های خاص طراحی شده است. نفوذ کوتاه مدت، حمله دقیق و خروج سریع، آن هم در هماهنگی کامل با پهپادهای رزمی و سامانه‌های جنگ الکترونیک زمینی. چنین پرنده‌ای شاید قرار نباشد جایگزین کامل ناوگان موجود شود، بلکه نقش ضربه اول یا ضربه غافلگیر کننده را ایفا کند. همین نقش محدود اما حیاتی توجیه کننده سکوت طولانی است. نشانه‌های فنی نیز آرام آرام خود را نشان می‌دهند. تمرکز روی موتورهای بومی با رانش بهینه، آزمایش ورودی‌های هوای خاص و حتی تغییر در الگوی رنگامیزی برخی پرنده‌های آزمایشی. هیچ کدام به تنهایی مدرک قطعی نیستند، اما کنار هم تصویری بزرگتر می سازند. تصویری از پروژه‌ای که ترجیح می دهد دیر دیده شود، اما وقتی دیده شد قابل انکار نباشد. سکوت خبری همچنین می تواند بخشی از جنگ روانی باشد. وقتی زمانبندی نامشخص است، تحلیلگر نمی داند باید تهدید را جدی بگیرد یا نه. این بلا تکلیفی خود یک ابزار بازدارنده است. دشمن نمی داند آیا باید برای یک تهدید بالقوه هزینه کند یا آن را نادیده بگیرد. هر دو انتخاب هزینه زا هستند. در پایان این سناریو پاسخ قطعی وجود ندارد و دقیقاً همین نکته جذاب است. پروژه جنگنده پنهانکار ایرانی شاید هنوز در مرحله آزمایش باشد، شاید به بلوغ نزدیک شده باشد یا شاید عمدن بزرگتر از آنچه هست تصور می شود. اما یک چیز روشن است: در دنیای نظامی سکوت طولانی مدت به ندرت تصادفی است
وقتی خبری نیست باید دقیق تر گوش داد، چون گاهی صدای واقعی از دل همین سکوت می آید، اما ماجرا به همین نشانه های فنی ختم نمی شود. لایه عمیق‌تر سناریو جایی شکل می‌گیرد که به الگوی تصمیم‌گیری نظامی نگاه می‌کنیم. تجربه‌های گذشته نشان داده هرگاه پروژه‌ای با تبلیغات زودهنگام همراه بوده یا هنوز به بلوغ نرسیده یا قرار بوده بیشتر نقش نمایشی ایفا کند. در مقابل پروژه‌هایی که با سکوت، انکار ضمنی و حتی بی اهمیت جلوه دادن همراه بوده‌اند، اغلب در زمان رونمایی واقعی معادلات را تغییر داده اند. این الگو اکنون دوباره تکرار می شود. پرسش کلیدی این است: اگر جنگنده پنهانکار ایرانی وجود نداشت، چرا سرمایه‌گذاری سنگین روی شبیه سازهای پیشرفته، آموزش پرواز در سناریوهای نفوذ عمیق و تمرینهای ترکیبی با پهپادهای رزمی شدت گرفته است؟ این اقدامات بدون داشتن یک پلتفرم مادر آینده نگر منطقی به نظر نمی رسند. هیچ نیروی هوایی صرفاً برای سرگرمی دکترین خود را بازنویسی نمی کند. در این سناریو سکوت خبری نه از سر ضعف بلکه از سر کنترل روایت است. رسانه‌ای کردن زودهنگام یعنی سپردن ابتکار عمل به تحلیلگران خارجی، اما سکوت آنها را وادار می کند با حدس و گمان پیش بروند، حدس‌هایی که گاه عمدن به مسیرهای اشتباه هدایت می شوند. این همان جایی است که پروژه نظامی به ابزار جنگ شناختی تبدیل می شود. از زاویه دیگر باید به محدودیت‌های آگاهانه پروژه هم توجه کرد. شاید هدف ساخت یک ناوگان بزرگ از جنگنده‌های پنهانکار نباشد. شاید تنها صحبت از تعداد محدودی پرنده خاص باشد، پرنده هایی که فقط در شب اول جنگ یا در مأموریت های بسیار خاص به پرواز در می آیند. در چنین حالتی افشای اطلاعات حتی بیش از حد خطرناک است، زیرا ارزش پروژه دقیقاً در ناشناخته بودن آن نهفته است. حتی سکوت مسئولان رسمی نیز معنادار است، نه تایید قاطع نه تکذیب جدی. این حالت خاکستری دقیقاً همان فضایی است که ذهن تحلیلگر را فرسوده می کند. وقتی دشمن نمی‌داند باید منتظر چه چیزی باشد، مجبور است برای بدترین سناریو آماده شود و آماده شدن برای بدترین سناریو پرهزینه ترین انتخاب ممکن است. در ادامه این روایت می توان تصور کرد که جنگنده پنهانکار ایرانی شاید بیش از آن که یک نماد قدرت هوایی کلاسیک باشد، بخشی از یک سیستم بزرگتر است، سیستمی که شکل ماهواره، پهپاد، جنگ الکترونیک و پدافند لایه‌ای می شود. در چنین ساختاری جنگنده تنها یک گره هست، نه تمام شبکه، و گره ها زمانی ارزشمندند که دیده نشود. در نهایت این سناریو نه ادعای قطعیت دارد و نه نیازمند اثبات فوری است. قدرت واقعی آن در ایجاد تردید است، تردیدی که باعث می شود هر پرواز ناشناس، هر تصویر ماهواره‌ای مبهم و هر سکوت خبری طولانی به یک علامت سوال بزرگ تبدیل شود. و در دنیای نظامی گاهی یک علامت سوال از یک پاسخ روشن خطرناکتر است. شاید سالها بعد تنها یک تصویر کوتاه یا یک ویدیوی چند ثانیه‌ای همه این سکوت را معنا کند، یا شاید هرگز رونمایی رسمی رخ ندهد، اما حتی در آن صورت هم مأموریت پروژه انجام شده است، زیرا سکوت پیش از هر پروازی پرواز خود را آغاز کرده است. اما اگر یک لایه عمیق‌تر برویم، ماجرا حتی پیچیده تر می شود. سکوت خبری فقط برای پنهان کردن چیزی که هست نیست، گاهی برای پنهان کردن زمانی که آماده می شود است. در پروژه های حساس هوایی زمان به اندازه خود فناوری اهمیت دارد. جنگنده‌ای که 5 سال زودتر لو برود ممکن است 10 سال زودتر خنثی شود. بنابراین سکوت در اینجا نه تأخیر بلکه شتاب پنهان است. نگاهی به تغییرات زیرساختی بیاندازیم: آشیانه‌هایی با معماری غیر معمول، باندهایی با اصلاحات خاص برای کاهش رد حرارتی و پایگاه‌هایی که ناگهان از نقشه تمرین‌های عمومی حذف می‌شوند. اینها تصادفی نیست. هیچ نیروی هوایی بدون داشتن پرنده‌ای متفاوت،
چنین هزینه‌ای برای زیرساخت نمی‌کند. جنگنده پنهانکار فقط یک هواپیما نیست، اکوسیستم می‌خواهد و اکوسیستم پیش از دیده شدن ساخته می شود. در این سناریو حتی عدم انتشار تصاویر ماهواره واضح هم سوال برانگیز است. در اصلی که تقریبا هیچ نقطه از زمین خارج از دید نیست، نبود تصاویر واضح یا به معنای نبود هدف نیست، بلکه می تواند نشانه مدیریت هوشمندانه زمانهای حساس، جابجایی‌های شبانه و استفاده از پوشش‌های چند لایه باشد. این سطح از انضباط معمولاً برای پروژه‌های کم اهمیت به کار نمی رود. نکته مهم دیگر تغییر در ادبیات تهدیدات خارجی است. وقتی مقامات نظامی برخی کشورها به جای تمسخر از واژه‌هایی مثل ابهام، قابلیت ناشناخته یا نیاز به رصد بیشتر استفاده می کنند، این یعنی داده‌هایی در اختیار دارند که ترجیح می دهند درباره آنها شفاف صحبت نکنند. این همان نقطه ای است که سکوت داخلی و احتیاط خارجی به هم می رسند. در ادامه روایت تصور کنید نخستین مأموریت عملیاتی این جنگنده هرگز به طور رسمی اعلام نشود. هیچ بیانیه‌ای، هیچ تصویر قهرمانانه‌ای، فقط تغییر ناگهانی در معادله میدان، سامانه‌ای که از کار بیفتد، هدفی که بدون هشدار منهدم شود یا مسیری که ناگهان ناامن می‌گردد. در چنین حالتی پرسش اصلی دیگری نیست که آیا جنگنده پنهانکار وجود دارد یا نه، بلکه این است که چند بار از آن استفاده شده بدون آنکه متوجه شویم. اینجا سکوت به اوج کارکرد خود میرسد. پروژه بدون دیده شدن اثر می‌گذارد، بدون نام نقش بازی می‌کند و بدون تبلیغ بازدارندگی ایجاد می‌کند. این دقیقاً برخلاف منطق رسانه‌ای رایج است، اما کاملاً مطابق منطق نظامی. در پایان این بخش از سناریو باید پذیرفت که شاید هرگز پاسخ قطعی داده نشود. شاید سالها بعد فقط در خاطرات یک فرمانده بازنشسته یا در یک سند طبقه بندی زدایی شده اشاره‌ای گذرا به پروژه‌ای شود که زمانی ذهن تحلیلگران را مشغول کرده بود، اما حتی آن وقت هم ارزش واقعی پروژه حفظ شده است، زیرا هدفش دیده شدن نبود، هدفش اثرگذاری بود. و اینجاست که سکوت خبری دیگر مشکوک نیست، بلکه منطقی، حساب شده و دقیقاً همان چیزی است که باید باشد. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستی توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.